به نام خداوندی بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، امروز برنامه سی میکا نیوز شماره 30 که در تاریخ 30 ماه ایون مثل همیشه تقدیم خواننده اصلاح در سامانه اصلاح نت گشت و چون خوب آگاهید و میدانید که امکان نشر آن در کانال یوتیوب نبود و قرار است که در این ماه اگر خدا برای من قوت دهد، یعنی در ماه ایول، دو برنامه سی میکا نیوز، یعنی هم شماره 30 و هم شماره 31 را تقدیمتان می نماییم و اینک شروع می نماییم به برنامه سی میکا نیوز شماره 30. بله، این برنامه را چنین عنوان گذاشته بودیم: شماره 9 مجله سی میکا نیوز را در دست دارید. این مجله چنان می‌داند درباره این خانواده بلای جان و آفت تن مردم تاجیک که بیش از 30 سال است در سر قدرت است، برنامه امروزه ما تقدیمتان می‌گردد. معلوم است که مؤلفان نوشته های این مجله هم افشا و آشکار نمی‌شوند. از این جهت تماما بی‌پروا باشید. این شماره هم با رضا اخبار از این عائله شروع می شود، ولی به فرق از شماره های پیشینه این بار قهرمان مرکزی مجله امان چند نفر از نزدیکان و پیوندان این عائله، از شمس‌الله داماد و شرکت فراز، از امردین نقشاوی پسر خاله رستم و کان تیرای نقش، از اسمت دولیک، از زین الله میگوییم و نیز با یک مطلب درباره اختلاف میان گنرال های نزدیک به عائله صفحه آخری مجله را پر خواهیم کرد. و حالا باشد رضا اخباری سی میکا. فاطمه زن رستم امام علی چند روز پیش جشن تولد دایر کرد. رحیم غرمی تاجر نامدار تاجیک برای این جشن زادروز از دبی در $350,000 یک ماشین اکسکلوزیو برای فاطمه تحفه کرده است. تحفه رحیم را برای فاطمه همسر رستم خودش دسترس کرده است و یا نفران دیگر برای ما ناروشن است. اما از آن که رحیم غرمی قبلا از روز تولد فاطمه آگاه بوده و برای تحفه ماشین در این جشن آمادگی می‌دیده است، معلوم می شود که با هم در ارتباط قرار داشتند. بله، رضا اخبار دیگر. نورشید خال مشرب رئیس بازار کاروان که در این اواخر گرفتاری های زیاد دارد، مسئله خیزاندن مردم اطراف کاروان و پرداخت جبران به آنها سرش را گیج و گرنگ کرده است، نیز در این سبقتی خوشحال سازی فاطمه لیدی دو شرکت کرده مبلغی هنگفته را به عنوان تحفه داده است. طبق خبرهای رسیده و میخواسته است که در ناحیه رودکی رنگ مسجد قطر، مسجد مرکزی تاجیکستان، در دوشنبه در بین مردم با همین نام مشهور شده است بسازد، اما اجازتش ندادند. نورشید در همان شب و روزهای دین رجدین فاطمه به رستم امام علی $700,000 نقد داده است با این امید که خودش به یگان فکر و خلاصه می آمدگی است. بله، رضا اخباری دیگر. امان جانشین اول رئیس دنغره و پروکرور ناحیه دنغره که جیان مراد تلخ می باشد با هم جنگ و دعوا کردند. سخن درباره آن می رود که جیان امان در دنغره رستوران دارد و کسی را می زند و کارش به پروکرور می غلطد، می خواهد خلاصش کند که همان امان را می گویند، اما امان برآورده نمی تواند، بعد برآوردندش. برای همین مسئله امان با جیان مراد تلخ پروکرور دنغره بگو می شوند و حقارت شپک. جالب این خبر باز در این جهت است که امان در دنغره کوارترانت امام علی رحمانوف بوده است و ماهانه اجاره پولی می پرداخته است، ولی بین اجاره شین و اجاره دهنده قرارداد وجود دارد و اجاره دهنده برای درآمد از اجاره به دولت انداز می سپارد. معلومات نداریم، یعنی رحمانوف هر کسی که اگر در تاجیکستان خونه‌اش اجاره بده انداز میگیره، اما رحمانوف یعنی اجاره میگیره از همین امان، ولی
یعنی انداز میسپرده باشه از همین اجاره که ای یعنی که خونش میگیره. خب اینا باید کروپسیا یا اینکه پروکرور گنرالی حبیب الله واحدزاده تفتیش کند. اگر جرأت دارد خودش میگه که پروکروری واقعا گنرالی دولت است و یا اینکه سلیمان سلطان زاده رئیس کروپسیا این قضیه را اگر که خودش فکر میکند که او رئیس کروپسیا است. بله بیننده گرامی، اکنون رز اخبار دیگر. آدم‌های حسن اسدالله زاده هر بگاه می آیند به پایان بازار کاروان، آنجا آفیسی مخصوص با آدم‌های مخصوص است. حسن پول نقد را در خوابچه ها از همین جا می گیرد. قسم به خدا شما شاید باور نکنید، هر بگاه این کار تکرار می شود. در خوابچه ها می گیرند و با ماشین ها بار می کنند و طور ماشین ها را می رانند که گویا بالای آنها حمله صورت گرفت. آیا می گرفته باشد؟ یک وقتا می شنیدیم که دلار را هم خودشان عوض می کنند. بعد این کار و حال را دیدن باور کردم که مردم به جهت گپ نمیزده است. قسمی از این پول ها را نورشید با دلار عوض می کند. یک کماندیر از ناحیه خوب دیگر بیار نگیم کدام ناحیه نچلنیک اخرانه حسنه می آمد، هر روز 3-4 لینچه پول می بود. نمونسب و محل اقامت این نچلنیک اخرانه پیش اصلاح محفوظ است، اما با ملاحظات با همه معلوم از افشای آن خودداری ورزیدیم. خب اکنون گذاشتیم برای اخبار دیگر. پروین رحمانووا مدیر کارخانه فرمت سیفتی صفت فرما، زن اشرف گولوف سفیر تاجیکستان در امارات متحده عرب، هنوز در ایام استودنتیش همه را زدگی بود. در هفته 2 بار درس می آمد یا نه، در دم در اودیتوریا و یا پدکانی که ترزه می استود و سیگارت دود می داد. بانو پروین رحمانووا حاضر هم همین طور است. نه شوهر و نه هیچ کسی از نزدیکان اشرف را در کپیک نمی گرفته است. بخشش که اشرف میگیم اشرف جان نمیگیم، چون که حالا ها خچه اشرف جان کاگیه. درباره این بانو و کارنامه‌ای زندگی وی در نشریه های بعدی حتما برایتان معلومات خواهیم داد. رز اخبار دیگر. ولی تخمینه کلیوپاترا بیننده گرامی، اپای پروینه رسما زوجه ظریف بیک شریف بیک کلن تماما ادکریتی و درسکی است. در آخر رامید در نزد حوض گلماهی های عزیزمای گزیتخانه که مادرش یک بستانسرای زور داره. از روی بعضی معلومات ها این دچه به خود عزیزما تعلق دارد، ولی اینجا جای دمگیری کلیوپاترا می باشد. تخمینه آنجا پیش 10 مرده ها می رفته است. تخمینه با ماشینای بلند می آید، جیب میب. وقتی آمدنی وی راه را تا چندین ساعت می بندند. دیگر کسی مرور رو عبور کردن نمی تواند. با 20 لند کروزر و چندین رنج راور می آید. وقتی تخمینه می آید تمام مقامات وحشی می استند، مخصوصا میلیسا و گئی. ولی اپای آزاده باشد تیشینه و شبانه می آید. تیخ می آید آزاده فیانه، یعنی چمپیونکا. با گفته این منبع 10 مرده های مورد نظر تیارند، یعنی مالکشی، سیخ کباب، چوپان کباب، 10 مرده های بوز بالا که چندین وقت خانه هایشون نرفتند و دم گرفتگیان، کمری همت بستگیان. خاک دیگه اوسش فهمیده بچکای به عقل. قطیش باز پلاستماسی هم می آورده بود است. در سترویکا یک اخرانی کشکار میکرد، این گپا باور کنید همان گفت که از درون سومکش وقتی که یک چیز غلطی دیو کفتیم همون خیلی پلاستماسی افتیم. در سومکش پیستالت میگردوند از تخمینه و تبلت کوی هر خیلی داشته است. دجی میگفته است که مردای توزه نکردهش نغز میبینم که بگین توزه نکرده پیش ما بیاین. آنا تخمینه را برحمش. این اخرانه گفت که وای با یک تا 2 تا سیر نمیکنه پعد. برای همین چند 10 مرده ها را دعوت میکنیم برای تخمینه در این دچه بزی ساید میکشند. در اینجا ممنوعگاه هست. خود تخمینه هم شکار میکنه. خیلی اینجا با تفصیلات بیشتر بود، ولی خوب دیگر همه قدر گفتیم بچه‌های با فهم خودشون فهمیدن دیگه. اکنون از اخبار دیگر.
این منبع به اصلاح گفت که امید سیمومین ستارویچ یتیموف هم سر هر چند وقت امید برای استراحت و عیش و معیشت می آید و را یک مرتبه در دشت سومون خپیدند. پل نیمست بود، از چیزی درک نداشت. بچه های شاروخ مخصوص آمده بودند. در تگ پای امیده لنگ کروزر حاجی حلیم بود. یادتون باشد یک بار داورزا هم قپیده بودنش. اگر معلومات داشته باشد اون معلومات هم براتون نشر کرده بودیم که کسایی که برنامه اصلاح میبینن جزئیاتش قطعی نشر کرده بودیم. شیشه های لند کروزر تمید کردگی امیده یتیم و گاه ها با نمرهای ترانزیت و گاه ها به نمر می آید و یا با نمری 3 رقمه دولتی. صف از همه چوکات بیرون است. باور کنین خیلی جزئیات بیشتر است درباره اینم، ولی خوب دیگر همین قدر کافی است فعلا. ولی باور کنید این امیده یتیم واشم خیلی فحشه، یعنی که با تن و من دیگه خیلی فهمیدید. خوب بله، اکنون گذاشتیم به اخباری دیگر. بیننده عزیز و گرامی، در تاجیکستان با نام شرکت فراز همه آشناست. این شرکت به شمس الله صاحبوف داماد امام علی رحمانوف تعلق دارد و اگرچه چند سال پیش اعلان شده بود که قطع فعالیت میکند فراز، اما برعکس بیش از گذشته کشور و دارایی‌های آن و مخصوصاً پل‌های بیوجت را از آن خود کرده ایستاده است. اخیراً مبلغ باج و دیگر عوارض گمرکی برای ماشین‌های باربر در ترمینال های گمرکی به رسمیت درآوری بارهای گمرکی در تمام قلمرو تاجیکستان توسط شرکت فراز انجام داده شد. مبلغ ها به حساب آن گذرانده می شود. در ضمن این نکته را باید یادآور شویم که در وقت ریاست فتاح سعید در خدمات گمرک قاعده و شرط نقدگذاری تغییر داده شد. فتاح سعید یک توصیه نامه را تشکیل کرد که تمام اموال و حالا که به قلمرو تاجیکستان وارد می شود گمرک برخلاف کادکس گمرک این نهاد قانونگذار مجلس ملی تصدیق کرده است نرخ‌گذاری می کند. مثلا автомашинаи маркаи آپل سالی برآوری‌اش 2014 اگر از اروپا $800 خریده شده باشد موافق توصیه نامه سردار خدمات گمرک اوتای شورخ سعید کلی سبزی باد است آن را $2000 یا $2500 باید نرخ بمونی. یعنی طبق نرخ بازار در این حالت برای گمرک 42% باج گمرکی میسپاره، تقریبا $1000 این پول را مجبور میسپاری. اگرچه این اصول نرخ‌گذاری به معیارهای بین المللی و کادکس گمرکی کشور مغایرت دارد، تا حالا این توصیه نامه کلی سبزی باد است غیر قانونی کار کرده ایستاده است و بودجه عائله پرشیده است. این زمان شرکت فراز تمام ماشین های باربری می آمده از خطای را با ماشین های خودش عوض کرده است. دیگر هیچ نفر به اجازت شرکت فراز بارهای خطای را به تاجیکستان نمی درآورد. برای رستماشکای بارها هم به فراز پول می سپاری. این چونین برای راهپولی بارها هم به شرکت فراز پول می سپاری. شرکت فراز این چونین 100 ماشین دیگری فور خریده است برای بارهایی که از روسیه و ترکیه وارد کرده می شود. این بارها را نیز تنها شرکت فراز رستماشکا می کند و راهپولی این بارهای وارد شونده نیز از ترکیه تحت نظارت شرکت فراز قرار دارد و این پول ها را هم به حساب شرکت فراز می گذرانند. البته در برنامه نامه ها از ناحیه ها یک چنین شکایت از بیزنسمن ها یا تاجران سعودی آمده است که در قضیه فراز هم برنجی که از قزاقستان دیگر فعلا وارد می شود باید از شرکت فراز آن را بخرید. یعنی ببینید که تمام عرصه‌ای که در تاجیکستان تجارت می شود یعنی توسط فراز باید گذرد. بسیاری از تاجرای برنج دیگر در ولایت سوخت از بحری تجارت برنج برآمدند و نرخ برنج هم با این کاری که فراز میکند یعنی باز هم بالا می رود. ببینید حتی اگر تو بخوای که برنج بخری باید به شرکت فراز پول بدی، با دبلش این فایدهش میمونه، بعد با تو برنج میتیه، بعد تو حق داره که در تاجیکستان فروشی. وقتی که میگیم آنتی مونوپول کار نمیکند میگن که چرا تهمت میکنه دولت مرحمت. این گپی من نیست، این شکایت تاجرای یعنی پنجشنبه و خوجند منطقه سوخت هست. یعنی این چیزی است که رسیده است. خوب دیگر این فراز است. دیگر اکنون گذاشتیم به اخبار یا رز اخبار دیگر.
یک سال پیش اسمت عبدالله ملقب به اسمت دولیک رئیس سابق فرودگاه بین المللی دوشنبه را قپیده بودند. تقریبا یک ماه پس از حادثه بازداشت اسمت دولیک در یک جا شیشته بودیم. یک دو گنرال هم آنجا بودند که درباره دزدی‌های اسمت دولیک گپ زدند. اسمت بچندی از حافظه ها چی چیزهای تحفه کرده بوده است. همان حافظه ها را فریاد میکند. یکی از این حافظه ها زلیخا محمدشایوا بوده است. اسمت چی چیز تحفهش کرده بوده است. همین خواننده زلیخا محمدشایوا را در کجای خانه خریده بوده است. همش گفته است که باید عبرت نه زلیخا بانو بگیری. خیلی که با بعضی معلومات دیگه است که زلیخا گفته است خیلی کارو کردی خیلی و یعنی که هدیه چی میشم که فرق نداره چیزایی دادمات عبرت نمیگردونی میتی. اسمت به عروساش پکزنی دادگی که من همیاده امتری چیز خریدگیم. یک تا عروساش را فریاد کرده چیزاش عبرت نگرفتن. بعد دی اسمت را قپیدن در کوچه سرز دو خانه قیمت بها بود. یگان کس غیرت نمیکرد که امو خانه را بخرن. نرخ ارزان مانده بودن. میگفتند که باید که مورم نبرن محکم کنند خانه را بخریم. در باره بچه اسمت دولیک اون بچهش که در ناحیه اسماعیل سامونی پرکرار بود 5-6 سال پیش شب ساعت 2 شب آواریا میکنه. یک نفر میکشه ایکور میگیرنش. وقتی اسمت دولیک میقپن اسمت به کارمندان کروپسیا پیشنهاد میکند که میگوید که کارتا بگو ایقا پلوت پرتون زندگیت دیگه شوه. اون کارمند کروپسیا میگه نه رحمت زندگی من سوزه. اسمت باز میگرده و نستای واد میکنه. سوزترش میکنم کارتا تا بگو شاگردارم میگم پولی خوب بود میپرتوین 10 میلیون یا 20 میلیون میتم تا سرم بته. میگوید که نه پریکازای بالای بعد میبرند و محکم میکنن اسمتی دولیکا. خوب بیننده گرامی واقعا ببینید که چی قدر یعنی که دهشت است. همه کاری که این عائله میکند تنها و تنها مقصد و مرام و هدف اینها برای غارت ملت و مردم است. امردین نقشوف پسرخاله رستم امامعلی رئیس کان طلایی موسوم به نقش است که چندین کان در شغناو را تصرف کرده است. سالهای آخر امردین نقشوف خود را چون نفری که در حقیقت میتواند همه کار را به چون و چرا اجرا کند نشان داده ایستاده است. یگان وزیر رئیس و دیگر نمیتواند چیزش گوید. رستم است با 2-3 ماشین میگردد در تاجستان. امردین نقشوف باشد 10-12 ماشین گرانبها که نرخایشان از $100,000 بالا است کاروان کرده میگردد. رقم های همه ماشینای امردین 20 یگان گهی یا مقامات حقوق منع کردن ماشیناش نداره. صابری شاگرد امردین نقشوف که کان طلای شغناو در دستش است گفته است که شاه بچه اساسی امردین ای رستم نه. اوزی کم تری دیگه بستین امردین رستم و زایر و دیگرش گم میکنه. انا امردین برحمش. در حقیقت حتی زایر و شمسلو از امردین نقشوف با ایبا میکنن. سخت میترسند. در این قدر سال یگان بار کان طلای شغناو رو یگان اودیت یا ریویزیا کردگی نیستند. صابری شاگرد امردین نقشوف کیلو برآورده ایستاده است. فقط خانه میخرد. در لوبای نوسترویکا 2-3 تا خانه یا 4 خانه و یعنی همخیلی و 4 زنم داشته است. حاضر امردین نقشه دارد که از افغانستان 3,000 دانه یراق خره. گفته است که با ماشین خودمون میروند. من خودم پیش بر میکنیم یراق را و راست میگردیم میایم سکلادای شغناو. امردین با امید زورای امنیت آنقدر امردین دوست نمیداره. یعنی اس زدگی ای امردین. امنیت درباره امردین زیاد معلومات داره. خیلی معلوماتش اشکا میکنه میگیره برید یعنی که سیفی سیاره دختری کینون داره همین اس یوگاشون کنه. امردین تازه حرکت ها را شروع کرده نیت دارد کنهای انگشت کمراب و نظر علاق و مانند آنها را بگیره. زرینه ایدیزاده رئیس رشت که قصد امردین را پای برده است برای همین کوشش دارد که مردم را ناراضی نشان دهد. گویا مردم منطقه از آمدن بیگانه راضی نیستند و کار در کانهای منطقه را باید صاحبکاران خود رشت پیش برند. در این کار زرینه ایده ورا همان جنیدالله که تعریف ها میکرد و میکند که ما برای تخمینه رحمان ماشینای پیش میخرم چیزی بگم گپم میگیره همراهی داره. جنیدالله زرینه ایده ورا قدی خوب بد میبینه. میخواهد که با اولاد پرزیدنت جنگ بدوزش. سبب بدبینی جنیدالله در آن است که وای با سابق
رئیس رشت خوب بود و ما از همون رئیسی پیشتر به جنایدلو زمین های کلان جدا کرده داد. در دهه کوهدامن جنایدلو یک قصر ساخته است که رحمان در دنغره طریق قصر نداره. امردین در شغنو مثل شوی همون منطقه نقشوف با شاگردش گفته است که مردم نزدیک کنین به خودتون، وقتی که در کار شوه با گپتون میخیزن. این مردم دوشنبه همش ریخن. این رستم براتشکا در گردش صاف مرغ چرغ جمع کردگی سازی به دستورا کارشون فقط گلستوک بندی و زویرشا. ما چند بار خطی شاگرداش نکزت کردگی بودم، یگون کار ناآمد ای دستش. این وزیر انویدی را به سر ما تروید کرد که گپاش نگذشت. وزیرم به عقل میدونه که کارای سمینیده خوش شدن در کار نیست. این دخترای خولای ما هر روز یک تگی علش میکنن. خوب دیگه گپای امردین نه. در حقیقت لوبای آدم در شنبه میدونه که افطاریتیت امردین نقشوف خیلی بالا است. شاگردای امردین نقشوف صابیر با سهراب تمام دیویژنی ها را نظارت میکنن، نارکوتیکا را با قبچش میزنن. در لوبای تگیدومی نو ماشین هاشون موندگی است. پرست یک پراگول ککنید میبینید که نمرهای 210 رقم ماشیناشان ماشینای پیشی امردین نقشوف با کلانه میگذرد که رستم آن خیلی سپروجدینی نداره. انا امردین بیرحمش. خوب دیگر این چیزایی هستن که واقعیت است. میتونه اگه اون کس بگه که اصلاح تهمت داره یا دروغ میگه، نه، واقعیت حال همین است. بله. این معلومات وقتی رسید به خودم موی تنم خیست. تو این درجه را این اویله گشنه‌ای همیت پستی کثیف نگاه کنی. زینالله شریف زاده یا صاحب مدیر فرودگاه بین المللی دوشنبه در فرودگاه یک نوگانی درسترش بیزنس یا منبع درآمد نو راه اندازی کردگی. این منبع درآمد به پریزیونیک ها ربط دارد. یک کارمندی نیروی مرزبانی که در گذرگاه مرزی فرودگاه کار میکند و از هوادارانی ما میباشد گفت که من بعد برای عبور و مروری هر یک دعوت شونده نو بسته از آن که موسمی ابله هست یا نه باید 100 سومانی به زینالله شریف زاده سپاریم. وای گفته است که آخری هر ماه مبلغ جمع آمده را باید بپردازند. پاسپورت را میگیرند، اعلان میکنند که از نماینده بانکمت میگیرید. بچه ناحیه‌تون بود کدگی نیست. اگر بود کدگی باشه میگوید ناحیه واسه بود کدگی نیست. اینومی او میرای چی خود طرفدار سیاست پیشوا نیستی، طرفدار سیاست رستم شری نر نیستی. اگه وقتی که بگویی که آخه اکم ناحیه ما پلانشا بود که اگه میگه تو ای کلوب کی هستی بود که اگه شهر کلوب تو ای واسه میره. اگر بگویم ما ای همدانیو میگه تو باید ای فرخور برای. یعنی یگون دروغ ده مقصد که پل تب کنند. نامی وانکمت رو که پریزیونیک شنید پیشرا تمام 500 600 تا 1000 سوم میدهد و پاسپورتش میگیره. اکنون یک بار بیاندیشید که این چی قدر پریزیونیک از روسیه به تاجیکستان میاد، از اینجا به روسیه میره، از قزاقستان میآید و از اینجا به قزاقستان میره. باز همین احوال وقتی برگشتن آنها رو یک پاسپورتنیک باید برد و گسیل کنه تا بیانات نگیرد تا پاویس که ندهد که این مسئله دیگر است. اما این که زینالله شریف زاده مدیر فرودگاه بین المللی دوشنبه هم در دالیه پریزیونیکا شریک شده است واقعا هم یک نوگانی خیلی عجیب است. بله واقعا دهشت است به خدا. با هرچی نزدیکتر شدن زمانی تبدیل قدرت از رحمانوف و رستم، اختلاف و رقابت در بین یاران و نزدیکان سمیکا در حال گسترش یافتن است. خصومت میان گنرال ها منصور عمروف معاون اول وزیر عدلیه و سردار اداره زندان های تاجیکستان با گنرال شاروخ سیدزاده سردار ریاست کارهای داخلی دوشنبه حرفی نو نیست. چندین عوامل یا عامل های هست که این رقابت و بدبینی های میان آنها را ژرف‌تر و چقرتر میکند. اول اینکه منصور عمروف هنوز با گنرال فتاح سعید پدر شاروخ سعید مخالفتی کهنه داشت. دیگر این است که فتاح سعید فریدون برادر منصور عمروف و همراهانش را چند سال پیش هنوز که منصور عمروف معاون اول کدام بود دستگیر کرده عمروف را به آبرو کرد. یقینا بیننده گرامی اگر اینکه منصور عمروف با کرسی رئیسی کدام شیند تمام متریال ها و مواد های خوابیده را عاید جنایت های فتاح سعید و شاروخ برای رباط که پیشنهاد میکند. منصور عمروف فتاح سعید و شاروخ سعید را سخت بد میبیند. این بدبینی ها سال هاست که رفته ایستاده است. رستم فرخاری با کلیچکه رستم همیر یکی از نفران نامدار در تجارت نارکوتیک در سالهای 2000 بود. آن وقتها رستم امامعلی و شاروخ سعید را نوگرانی گرفتنشان را سر کرده بودند.
آن وقتها رستم همر در راه ها با ماشین های در آن شب و روزها گرانبها میگشت. شاهرخ سعید باشد با حرص و هوس تماشا میکرد بچه کلی فتا. فتا سعید نیز زمان کوشش کرد که نفرانی را که با تجارت نارکوتیک سر و کار دارند زیر کنترل خود داشته باشد. آن سالها که دولت نو با خود شده ایستاده بود به سمت‌های اقتصادی رو می آورد. نفرانی مانند همر و بویم و دیگر گبزن بودند. فتا سعید چندین بار تگ خمر را کوفت و پستاوید کرد. رستم خمر با فریدون عمرو دادر منصور عمرو رفیق خوب داشتند و شب و روز یک جای کیف صفا می‌کردند. در بسیار حالت‌ها بارهای منصور عمرو را هم رستم همر می‌گذراند. روزی با نوادکه بعضی بزها فتا سعید که آن وقت دیرکتور اگنتی مبارزه با کروپسیا بود امر دستگیر کردن باری رستم خمر را داد و یک گروه دیگر را برای دستگیر کردن خود رستم خمر به خانه‌اش روان کرد. فتا سعید انتظار بود که رستم خمر با فریدون عمرو که آن وقت کارمندی وکیده بود زنگ میزنند. زمانی که به سر رستم خمر می آیند و درش میزنند و میگویند تسلیم شو با خوبی، خمر با فریدون عمرو دادر منصور عمرو زنگ میزند و میگه جورا مرا میبرند. در این وقت فتا سعید امر دستگیر کردن فریدون عمرو را میدهد. خوب دستگیر میکنند همه‌شون را. و منصور عمرو با فتا سعید زنگ میزند و میگه که بیا به نغمه بشر سرته. فتا سعید میگوید که یعنی که خوب دیگه فلان نخورده نمیتونی، من روز خطی پرزیدنت گم میزنم. طرف منصور عمرو میگه بچم باشه بچه خونی پرزیدنت های فلان مونه خورده نمیتونی. کلی فتا هم تری میگه. بعدی منصور عمرو با فتا سعید چند گناهش ادرس میکنه که فتا سعید در ایزارش تر میکنه کلی سوزی و دست، ولی دیگر زد خود زده نمیشود چون که فرمانی خپیدن یا بازداشت صادر شده بود. منصور عمرو شاگرداش فرمان میتیه که کوه نسبت فتا سعید خطی بچه‌هاش یا انجینیات و کمبودی باشه. مرحوم عزت الله شریفوف زارا که آن وقتا رئیس اداره زندان ها بود چند بار با فتا سعید گفته بود که کار خوب نکردی. فریدون سراغ گرفت و برآمد از زندان. بعد چند وقت که فتا سعید از کار و حکومت رفت منصور عمرو با فتا سعید پیغام روان کرد که اک فلانی زن این اما کلونی تورما هایم او آدمایی را که تو شنوندی همش ما دادرونی ترما ولیا دادم میبروین یک بربرش میافتگیستند ولی خیلی چیزا تا تیار موندگیم. ای بچه ها تا ای دامادا تا کی سودیا کار میکنه نامش جمال ای شورخ تا تعریف میکردی بچه خونی پریزیدنت تا یک کاروش پیدا کردگی هم بچه ها که پریزیدنت فهمه خودش فلانش میکنه فلانی زن ولی تماشا کنه که ای گپی منصور عمرو با کلی فتاح سعیده اوتای شورخ تا حاضره قفای فتا سعید شورخ دیگر نزدیکان آنها معلومات جمع کنی رفته ایستاده است از طرفی کی منصور عمرو کی باید به نزدیکی به پرزیدنت پیشنهاد شود. اما منابع اصلاح میگویند که زمان بر منفعت منصور عمرو و دیگر یاران امام علی رحمانوف پیش نرفته ایستاده است و معلوم است که با آمدن رستم بساط منصور عمرو و چندین جنرال دیگر برچیده خواهد شد و آنها از همین حالا باید در تکرار سرنوشتی محمد نظر صالحوف، همراه خان ظریفی، علی شیر میرزانباد روی تقدیرشان اندیشه کنند. خوب بیننده عزیز و گرامی، این بود برنامه سیمیکا نیوز. پس گفتاری اصلاح را ببینید. همین بود شماره 30 سیمیکا نیوز. بیننده گرامی، در این شماره باز یک بار دیدیم که در جمهوری خیش و تبارستان قانون را نه کانستیتوسیا بلکه خیش و تباری می نویسد. دامادها، پسرخاله ها، خواهرها، دادرها، جنرال ها و دوستان خاندان هر کدام صاحب یک گوشه دولت شدند. یکی گمرک را گرفته است، دیگر کانهای طلا را، سومی فرودگاه را، چهارمی بازارها را و پنجمی از انتقال قدرت برای خود سهم آماده میکنند. در این میان مردم تنها تماشابینند، تماشابین تقسیم ثروتی که از آن خود ملت است. ولی یک حقیقت را نه دامادها میتوانند پنهان کنند، نه جنرال ها، نه صاحبان کانهای طلا و نه صاحبان قابچه های پول. قدرت ابدی نیست. روز فرا میرسد که نه محافظان، نه کاروان های ماشین های زیر پوش، نه رقم های مخصوص و نه میلیاردها میتوانند صاحبان خود را از پاسخگویی امین دارند. ما برنامه میکنیم، می نویسیم، زیرا حقیقت را نمیتوان محکم کرد. هر قدر پرده ها غفظ باشند روز کنار زده می شوند. هر قدر اسرار زیاد باشد روز آشکار می شود. سیمیکا نیوز
نه داستانی گذشته بلکه روزنامه امروز و هوشداری فرداست. تا شماره آینده بیننده عزیز و گرامی، این بود برنامه یا شماره 30 سیمیکا نیوز. امیدوارم شماره 31 را نیز در این روزهای نزدیک تقدیم شما خواهم کرد. در گذاشتن لایک ها و انتشار برنامه، اگر شما هم معلومات از سیمیکا یا افراد نزدیک به این سیمیکا داشته باشید، پس به اصلاح نویسید تا اینکه در یکی از شماره های سیمیکا آنچه شما دیده اید را برای ملت و مردم بازگو نماییم. با امید پیروزی، با امید شکست این سیمیکای مادر به خطا، با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.